جمعه 30 خرداد 1404 20 ماه میلادی ژوئن 2025. این پادکست صبح بخیر من و توست. صبح همه شما شنوندگان عزیز بخیر. امیدوارم که آرام باشید و صبح خوبی رو آغاز کرده باشید. حملات شبانه در چندین نقطه از ایران ادامه داشته، از جمله از تهران، رشت و شیراز گزارش داشتیم که در طول ساعات گذشته مورد حمله هوایی قرار گرفتند. لحظاتی قبل ارتش اسرائیل هم اعلام کرده که جمهوری اسلامی حملات موشکی به این کشور را آغاز کرده. همینطور خواهیم شنید که وزیر خارجه بریتانیا، فرانسه و آلمان قرار است با عباس عراقچی در ژنو دیدار کنند. وزیر خارجه بریتانیا همینک در هواپیمایی از شهر واشنگتن است به ژنو، شاید حامل پیامی مستقیم از ترامپ. دونالد ترامپ دیروز گفته که 2 هفته دیگر تصمیم میگیرد که آیا به اسرائیل بپیوندد در جنگ با جمهوری اسلامی یا نه، و از خط و نشان کشیدن مقامات جمهوری اسلامی میگوییم برای اسرائیل. همه اینها و بیشتر در این برنامه. من علی همدانی هستم. صبح بخیر، خوش اومدید به این پادکست صبح بخیر من و تو، که وقتی که درستش میکردیم، وقتی که قرار بود آغازش بکنیم، فکر میکردیم که شاید هر روز با موسیقی آغازش بکنیم، با یک ترانه، اما تا آمدیم تصمیم بگیریم که آن سمتی برویم، به سمت دیگری رفتیم که جنگ ما رو برد. ارتش اسرائیل اعلام کرده در حمله های شب گذشته به ایران 10 هدف نظامی مورد حمله قرار گرفته. بر اساس بیانیه ارتش اسرائیل، چندین سایت صنعتی مرتبط با تولید موشک در تهران هدف حمله قرار گرفته. در این بیانیه با اشاره به حملات هوایی شب گذشته به چندین نقطه از تهران گفته شده که سایت‌های صنعتی تولید موشک که در مناطقی در تهران قرار داشتن هدف قرار گرفته شدن. این مراکز موشکی طی سالها ساخته شده بودند و هسته اصلی زیرساخت صنعتی وزارت دفاع جمهوری اسلامی محسوب می شدند. همینطور شب گذشته خبر آمد که ارتش اسرائیل در محدوده شهرک صنعتی رشت در استان گیلان حملاتی را انجام داده. بعد از آنکه اعلام شد، ارتش اسرائیل اعلام کرد که برای ساکنان شهرک صنعتی سفیدرود در محدوده روستای کلش تالشان در رشت هشدار تخلیه صادر کرده. تصویری که میخوام الان برای شما نشون بدم از رشت به دست ما رسیده. به تصویری میخوام توجه بفرمایید که از رشت به دست ما رسیده و نشان میدهد که حملات هوایی دیشب در محدوده این شهر انجام شده. اسرائیل اعلام کرده که بیش از 60 جنگنده نیروی هوایی ارتش این کشور طی شب گذشته با هدایت دقیق اطلاعاتی، آنطور که در این بیانیه آمده، حدود 120 مهمات را برای حمله به 10 هدف نظامی در ایران به کار بردند. تصاویر دیگری داریم که از شیراز، از حوالی کوههای سلطان آباد به دست ما رسیده. اول این تصویر رو نگاه بکنید. تصویری که دیدید از پشت کوههای سلطان آباد در شیراز رو در واقع نشون میداد. تصویر دیگری هم مخاطب دیگری برای ما ارسال کرده که نشان میدهد جنگنده های اسرائیلی آزادانه در فضای هوایی ایران حرکت میکنند، احتمالاً از شیراز. اوه نه خب اوه
بله، تصاویری که نگاه کردید همین لحظاتی قبل از اینکه برنامه رو آغاز بکنیم از نقاط مختلف ایران از جمله از رشت و شیراز به دست ما رسیده بود. گزارش هایی هم مرتبط با حملات موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل به دست ما رسیده که کمی دیرتر آنها را برای شما خواهم گفت، اما فعلا در ایران بمانیم. دیوید لمی وزیر خارجه بریتانیا که روز پنجشنبه در کاخ سفید با مارکو روبیو همتای آمریکایی خودش دیدار کرده، مستقیما به ژنو میرود تا امروز به همراه دیگر وزرای خارجه اروپایی با عباس عراقچی وزیر خارجه اسلامی دیدار بکنه. وزیر خارجه بریتانیا که جزئیات زیادی از محورهای دیدار او با مارکو روبیو منتشر نشده، عصر پنجشنبه در بیانیه گفته که ایران نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکند. این حرف وزیر خارجه بریتانیا است که حالا رهسپار ژنو شده. هنوز معلوم نیست که آیا وزیر خارجه بریتانیا پس از دیدار با همتای آمریکایی خود و استیو ویتکاف سفیر ویژه رئیس جمهوری آمریکا در امور خاورمیانه حامل پیام مستقیمی از واشنگتن برای تهران است یا خیر. اما عصر پنجشنبه وزیر خارجه بریتانیا با اشاره به اظهارات دونالد ترامپ مبنی بر اینکه طی 2 هفته آینده درباره مشارکت یا عدم مشارکت در حملات به رهبری اسرائیل علیه ایران تصمیم گیری خواهد کرد، گفته اکنون پنجره دیپلماسی برای 2 هفته باز شده. این اظهار نظر وزیر خارجه بریتانیا بود که حالا رهسپار ژنو شده تا همراه همتایان فرانسوی و آلمانی خودش با عباس عراقچی دیدار بکنه. هنوز مشخص نیست که عراقچی چطور قرار هست سفر بکنه به ژنو. پیشتر گزارش شده بود که ممکن است او سفر بکند برای شرکت در نشست کشورهای همکاری اسلامی به استانبول، اما حالا گزارش شده که او رهسپار ژنو خواهد شد. به هر حال من مطمئن هستم این خبری خواهد بود که ما در طول ساعات آینده به اون خواهیم پرداخت. اما به دیروز اگر بازگردیم، همونطور که میدونید دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا طی چندین کنفرانس خبری و گفتگو با خبرنگاران گفته بود که مشغول تصمیم گیری هست برای آنکه آیا به اسرائیل بپیوندد برای حمله نظامی از جمله به تأسیسات هسته فوردو در نزدیکی قم یا نه. دیروز جلسه‌ای در اتاق وضعیت یا موقعیت برگزار شده بود در کاخ سفید با حضور دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا و اعضای شورای امنیت ملیش. بلافاصله بعد از این نشست کنفرانس خبری کاخ سفید برگزار شد. کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید در این نشست از جمله مورد پرسش قرار گرفت درباره موقعیت ایران و تصمیم رئیس جمهور ترامپ درباره پیوستن به حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی. خانم لویت در این نشست در کاخ سفید از جمله گفته که آقای ترامپ پیامی مستقیم دارد برای خبرنگاران و خطاب به دنیا. این پیام رو خانم لویت نقل قول کردش که اگر حاضر باشه با هم تماشا میکنیم. Now, regarding the ongoing situation in Iran, I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved. In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks." That's a quote directly from the president for all of you today. سخنگوی کاخ سفید بود عصر روز گذشته به وقت واشنگتن. اما خانم لویت در پاسخ دیگری به سوال یک خبرنگار که گفت پرسیده بود آمریکا چرا قصد دارد به جمهوری اسلامی حمله کند، گفت که آمریکا اطمینان دارد جمهوری اسلامی همه آنچه برای ساخت بمب اتمی نیاز است در دسترس دارد. Let's be very clear. Iran has all that it needs to achieve a nuclear weapon. All they need is a decision from the supreme leader to do that. And it would take a couple of weeks to complete the production of that weapon, which would of course pose an existential threat, not just to Israel, but to the United States and to the entire world. And that is something that the entire world, including countries like Russia, is in agreement with, that Iran should not and cannot obtain a nuclear weapon. And that's why the president believes that, and he's believed that, again, not just his political career, but frankly, his entire life. در حالی که این کنفرانس خبری در شهر واشنگتن برگزار میشد، از تهران که به دلیل قطع ارتباطات اینترنتی و همینطور اختلال گسترده در شبکه بین‌المللی تلفن
برای ساعتها خبر ازش توسط مردم بیرون نمی اومد و تلویزیون‌های حکومتی یک پارچه تبلیغات بودند در مورد حملات موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل، به محض اینکه این کنفرانس خبری برگزار میشد در حین انجام بودش دو اتفاق افتاد. یکی پدافندهای مختلف هوایی در در نقاط مختلف تهران شروع به هدف قرار دادن به نظر می آید ریز پرنده های اسرائیلی دادن که در آسمان تهران پرواز می کردند و یک مخاطب از مرزداران برای ما این گزارش رو فرستاد. دلیلی که دارم این گزارش رو نشون میدم، میخوام دو فضا رو با هم تجسم بکنیم. در واشنگتن به شما گفتم چه خبر بود، تصمیم گیری برای گسترده شدن حملات و پیوستن آمریکا به اسرائیل. در ایران مردمی که گزارش میکردن اسرائیل در حال حمله است و بعد میخوام مقامات و حکومت رو نشون بدم که همزمان چه میگفتن. مرزداران رو ببینید. در حالی که تهران زیر حملات هوایی ارتش اسرائیل بود، محسن رضایی به صورت همزمان در شبکه خبر تلویزیون حاضر شد تا طبق معمول خط و نشان بکشد و از تجهیزاتی تعریف بکند و استراتژی که ما به چشم خودمون ندیدیم. حالا دشمن فکر میکنه که مثلا هسته‌ای ما رو زده، نتنز رو زده، اصفهان رو زده، امروز خنداب عراق رو زده مثلا زد. خب ما که قبلش همه مواد رو بردیم، ما ماده‌ای نداشتیم اونجا، همه مواد الان دست ماست. ثانیاً دانشمندا که دست ماست. ثالثاً اون کارخانجاتی که ما تولید ابزار هسته‌ای می‌کردیم که ما کارخانجات هم که داریم. شما بترسید از اینکه ملت ایران رو وادار نکنید که از خط تعیین شده خودش عبور بکنه. دمارتون رو در میاره، یه بلایی به سر شما میاره که اصلا نه تنها تو منطقه نمیتونید بمونید، در هیچ جای دنیا نمیتونید زندگی کنید. بنابراین ما دنبال این هستیم که دشمن رو با این فناوری ملی که تهدید و تبدیل به فرصت کنیم و از فرصت توانایی‌های جدیدی درست کنیم. خانم شاید باور نکنن عده صحبت‌های منو میشنون، تو همین اسفند ما که دیگه دوستان ما مطمئن شدن جنگ خواهد شد، دیگه ما به تحلیلامون این رسیدیم که جنگ میشه. از اسفند تا الان توانایی‌های موشکی ما و بعضی از امکانات سایبری ما شاید 5-6 برابر گذشته شده. بله، صحبت‌های محسن رضایی بود که میگفت از ماه اسفند جمهوری اسلامی اطلاع داشته که قرار هست حمله نظامی صورت بگیره، که در این صورت پرسش اینجاست که چرا اگر می توانستند و کردند و تأسیسات هسته‌ای رو جابجا کردند چون اطلاع از حملات نظامی داشتند، چرا یک آژیر خطر یا مکانیسم هشدار به مردم یا پناهگاه درست نکردن برای مردم؟ این مقام حکومت اسلامی، محسن رضایی، که جز معدود مقامات حکومتی هست که در استودیوی شبکه خبر، یعنی در یک مکان مشخص حاضر میشه، استودیوی رزرو شبکه خبر، درباره تجهیزات نظامی فوق پیشرفتی غیر قابل تصور جمهوری اسلامی همچنین گفت. اولا گنبد نفوذ ناپذیر که حالا یک قسمتش گنبد آهنین هست، این مثل یه سنگری میمونه که یه جمعیت زیادی رفته تو این سنگر. این 4-5 لایه بتون آرمه ضد بمب داره. بمب که میخواد بیاد وارد این 4 تا بتون عبور کنه، همون بتون اول این منفجر میشه دیگه، به لایه دوم سوم نمیرسه. موشک های ایران وقتی میخواد به اسرائیل اصابت بکنه، به سرزمین های اشغالی اصابت بکنه،
این بایستی 4 تا لایه رو عبور کنه تا وارد مقرهای نظامی ارتش اسرائیل بشه. بنابراین اسرائیل کل سرزمین‌های اشغالی رو یک گنبد نفوذناپذیر درست کرده که هیچ کسی فکر نمی‌کرد که حتی یک موشک ایران هم بتونه از اینجا عبور کنه و وارد بشه. ما الان روز هفتم هستیم، بیش از 400 موشک زدیم، بیش از 600 پهپاد شلیک کردیم و بیش از 2000 نفر مجروح شدن، بیش از 50 نفر کشته شده و 10 موشک ما تونسته از تمام این لایه ها عبور کنه و به دشمن آسیب بزنه. بنابراین دشمن روز اول به ما یک شوکی وارد کرد، ولی این شوک باعث شد یه طوفانی به نام طوفان ایرانی که 10 برابر طوفان الاقصی هست راه افتاده و به شدت الان اسرائیل در یک بحران بزرگ به سر میبره. همین الان بحثای خانم که هست که چیکار باید کرد، 2 تا راه اسرائیل با آمریکایی‌ها به آقای ترامپ گفته: یا بیایید به من کمک کنید یا آتش بس برقرار کنید. یعنی ما همین روز هفتم ما الان در این وضعیت هستیم و اسرائیل در یک بحران بزرگ گرفتار شده و الحمدلله ما دست برتر رو داریم. بله، آنچه که شنیدید اظهارات محسن رضایی بود که صحبت کرد درباره فرستادن 600 پهپاد و گذشتن 400 موشک از گنبد آهنین و از کار افتادن گنبد آهنین و امثال هم و همینطور التماس اسرائیل برای آتش بس. عرض کنم که در حینی که داشت این حرفا رو حرف میزد، یعنی من به همه شما در داخل ایران دارم فکر میکنم که از یک سو این صحبت ها از تلویزیون پخش میشه که احتمالاً ممکن است مثلا در گوشه از منزل شما روشن باشه یا از طریق تلویزیون های بین‌المللی بازپخشش رو نگاه بکنید یا نقل قول هاشو در بیرون از خانه شما همزمان حملات هوایی در حال انجام هست و جمهوری اسلامی در واقع بی عمل و غیر قابل رهگیری این حملات هوایی. مثلا دیشب همزمان با این اظهار نظرها این وضعیت گرگان بود. بله، آنچه که شنیدید و دیدید از گرگان به دست ما رسیده بود. همینطور دیشب در یک بیانیه دیگر یک مقام ارشد اسرائیلی درباره هدف قرار دادن یک مخفیگاه نیروهای قدس سپاه پاسداران گفته که 2 روز پیش موفق شدیم یکی از مقرهای سریشان را در کوهات هدف قرار بدهیم. برخی از فرماندهان توانستند از آنجا فرار کنند و به مکان دیگری بروند. او گفته که از روز نخستی که آغاز شد این حملات دست کم 30 فرمانده بلندپایه سپاه و ارتش مورد حمله قرار گرفتند. این مقام اسرائیلی گفته که بعد از آن که مقامات سپاه فرار کردن از نقطه اولی که با اونها حمله کردیم، اونها رو دنبال کردیم. ساعتی بعد توانستیم رئیس ستاد کل خاتم الانبیا را که به همان ناحیه در کوهستان دیگری در تهران گریخته بود هدف قرار بدیم با کار فوق‌العاده نیروهای فرماندهی اطلاعاتی و قرارگاهی ما. من دارم میبینم روی توییتر این رضا رشیدپور که گوینده صدا و سیمای حکومتی هست و البته طرف حکومت نشون داده یک ویدیو رو از جواد ظریف ظاهراً یک کارزار راه انداخته یا به یک کارزار پیوسته، کارزاری حکومتی که عنوانش هست کارزاری که در واقع عنوانش رو من به شما بگم، بله، پای ایران در میان است یا همبستگی ملی. پای ایران در میان است، پای ایران در میان است که من نمیدونم پای ایران چرا 46 سال در میان نبود و یک باره در میان آمد و دیگر به جای امت صحبت از ملت شده. به ناگهان مهم نیست آقای ظریف چی میگه، هرچی که میگه برای خودش 46 سال شنیدیم. اما دیشب شاهزاده رضا پهلوی در گفتگویی که با من داشت و با تلویزیون من و تو البته درباره آنچه که در طول 7 روز گذشته اتفاق افتاده بعد از آغاز جنگ میان اسرائیل و جمهوری اسلامی صحبت کرد و او بار دیگر نظامیان و نیروهای انتظامی رو مورد صحبت قرار داد و البته با مردم هم صحبت کرد.
بسیاری از پرسنل دارن تماس میگیرن، البته محدود به ارتش نیست، ولی به خصوص در مورد کادرهای نظامی و اینکه قصد دارن که از نظام ببرن و به مردم ملحق بشن و فکر کنم همینطور این دامنه پیدا خواهد کرد. البته من غیر از این انتظاری ندارم ازشون، برای اینکه وظیفه اصلی یک نظامی نه تنها حراست از مرز عمومی کشور هست، بلکه حفاظت از مردم و ما نظامی رو باش سر و کار داریم که وضعیت رو به جایی کشیده که کشور ما الان بایستی آماج حمله کشورهای خارجی بشه. جنگ رژیم با خود مردم ایرانه. الان اینترنت رو قطع کردن، تلفن‌ها رو قطع کردن و اگه فردا این رژیم دوام بیاره چنان سرکوبی خواهد کرد که چاره‌ای به غیر از این نیست که فرصت این رو به نظام ندیم که اگه 1% هم شانس بقا داشته باشه این کار رو بکنه. اینجاست که پرسنل نظامی نقش بسیار کلیدی دارن که بیان و از مردمشون حمایت بکنن، بیان و نه تنها در این زمان کمک بکنن به سقوط کامل و از بین رفتن این نظام، بلکه در فردای فروپاشی نقش بسیار مهمی خواهند داشت در حفظ امنیت و آرامش در کشورمون تا ما بتوانیم اون وقت این انتقال دموکراتیک رو در یک روند با ثبات و با امنیت بتونیم انجام بدیم. این یه چیزی است که امروز بر دوش اونهاست. این یک فرصت طلایی است که ما امروز داریم. وقتی که رهبرش روز رفته زیر زمین قایم شده و عوامل خودشون رو دارن از مملکت، خانواده‌ها و بستگان خودشون رو خارج میکنن، این افراد میمونن و مردم و الانه که باید مردم ملحق بشن تا مردم خیالشون راحت‌تر باشه که این بار مواجه با سرکوب نخواهند بود، بلکه این عوامل باهاشون خواهد بود و در کنار آنها خواهند بود. این یک وظیفه بسیار خطیری است که اکنون بر دوش پرسنل به خصوص نظامی و انتظامی کشور ماست. ایران در جنگ است، مردم نگرانند، هزاران تلفن و تماس با ما میگیرند، میگویند چه بکنیم؟ ما مردم حالا در این شرایط چه بکنیم که به آن سوی برود اتفاقات که به نفع ما باشه؟ مردم ایران خوب میدانند و جهانیان هم نیز درک کردند که این جنگ مردم ایران و کشور ایران نیست. این جنگ خامنه‌ای است و نظامش که با دنیا سر عناد داره. مردم ایران در جستجوی صلح و امنیت و برقراری روابط حسنه هستند با همسایگانشون. مردم ایران مردمی نیستن که بخوان بر خلاف آنچه که این نظام تا به حال انجام داده مدام بخوان بحران و بی‌ثباتی رو در منطقه ایجاد بکنن. اصلا منافع ملی ما ایجاب میکنه که بتونیم بر اساس حکومت دلسوز و ملی که قبل از هر چیزی به منافع ملی کشور خودمون و مردم خودمون فکر میکنه، ولی در قالب اون هستش که با روابط حسنه با همسایگانمون میتونه یک وضعیتی رو در اون منطقه ایجاد بکنه که به هر حال فراتر از مسئله امنیت و ثبات، مسئله برگشتن به روند ترقی و پیشرفت و شکوفایی مجدد ایران و این تا زمانی موثر نخواهد بود که نظام همچنان برقرار هست. نظامی که اکنون پس از گذشت 46 سال هرگز به این اندازه شکننده و در حالت سقوط نبوده که الان هست. بنابراین میگم این یه فرصتی است، یک دریچه فرصتی است که بایستی منتهای بهره برداری ازش کرد. یک نقش بسیار کلیدی رو البته نیروهای نظامی ایفا خواهند کرد، ولی خود مردم نیز خوب میدانند و من میدونم همیهنان رو ببینید از همین اکنون در همین وضعیت کنونی که صحبت میکنیم که خیلی‌ها مجبور شدن شهر رو ترک بکنن. کسانی که در شمال کشور، کسانی که اونجا میان به منازلشون خودشون راه میدن، استقبال میکنن، دست هم دیگر رو میگیرن. ببینید چقدر اتحاد و همبستگی الان در ایران ایجاد شده. این مسئله گذراست، این مسئله طویل المدت نیست، ولی بایستی مطمئن بشیم که نهایتا این منجر میشه به شکست نظام. اکنون هستش که بایستی دست زد به اعتصابات بیشتر، سر کار نرفت، مسئله ترابری و به اصطلاح حمل و نقل کشور رو فلج کرد. مردم ایران که خودمون میدونیم برقشون نمیرسه، گازشون نمیرسه، تلفنشون رو قطع کردن، چیزی نمونده که در دست مردم باشه. ولی ما میتونیم اجازه ندیم که نظام به این طریق بخواد به جنگ خود مردم بره، برای اینکه بزرگترین هراس رژیم از خود مردمه نهایتا. این خوب واضحه. بنابراین مردم کار خودشون رو خوب انجام دادن تا به حال. اینجاست که میگم این فرصت الان باید فراهم بشه برای اون خیزش نهایی و از همه چیز از همکنون شروع میشه، نه تنها در ملحق شدن و به قول معروف ریزش از خود نظام به سمت مردم،
توسط کادرهای نظامی و انتظامی، ولی دیگر کارمندان دولت یا کسانی که در نهادهای مهم و حساس کار میکنن باید ضربه نهایی رو به نظام بزنیم، بلکه در فردای نظام مجددا خواهیم تونست تمام اینا رو برقرار بکنیم. بایستی مطمئن بشیم که نظام شکست کامل بخوره. خیلی نزدیک شدیم به اون مرحله و مطمئنم که این فرصت رو مردم به موقعش خواهند دید که وقت اون به اصطلاح خیزش نهایی است. این اتفاقات باید هر چه زودتر بیفته. بله، شاهزاده رضا پهلوی در گفتگویی با من و تو شب گذشته. اما همونطور که به شما گفتم، جمهوری اسلامی حملات موشکی رو آغاز کرده بامداد امروز به نقاطی در برشبه در جنوب اسرائیل. به نظر میرسد که این موشک‌ها به نزدیکی یکی از دفاتر مایکروسافت در برشبه در جنوب اسرائیل برخورد کرده و این ساختمان‌ها مسکونی بودن. ساختمان‌های مسکونی مورد هدف قرار گرفتن. به گزارش خبرگزاری‌ها حداقل تا این لحظه 6 نفر زخمی شدند که به بیمارستان منتقل شدن. به نظر میرسه که جمهوری اسلامی یک بار دیگه یک پارک فناوری رو هدف قرار داده. مقام‌های ایرانی، جمهوری اسلامی دیروز هم گفته بودند که به این منطقه حمله کردند زمانی که بیمارستانی در نزدیکی این منطقه رو در عمل مورد هدف قرار دادند. ارتش اسرائیل هم لحظاتی قبل گفته که نیروی هوایی اسرائیل چند سامانه موشکی ایرانی رو که برای هدف قرار دادن هواپیماهای ما در منطقه اصفهان در نظر گرفته شده بودند مورد هدف قرار داده. می‌بینید تصاویری رو که نشون میده این مسئله رو ارتش اسرائیل مشغول هدف قرار دادن پرتابگرهای موشکی جمهوری اسلامی. به نوشته در این بیانیه ارتش اسرائیل این حمله آزادی عمل نیروهای هوایی ارتش رو در ادامه پیشروی به سوی تهران در آسمان ایران گسترش می‌دهد. جنگنده‌ها و پهپادهای نیروی هوایی همچنان آزادانه در آسمان ایران فعالیت کرده و اهداف نظامی رژیم ایران را در غرب و مرکز کشور هدف قرار می‌دهند. بیانیه ارتش اسرائیل رو برای شما دارم می‌خونم. ارتش اسرائیل گفته به تلاش برای افزایش آزادی عمل هوایی و دستیابی به برتری هوایی در آسمان ایران ادامه خواهد داد. بله، و به این ترتیب بینندگان گرامی رسیدیم به پایان این بخش کوتاه خبری بامدادی. صبح بخیر من و تو پادکستیه که همه روزه از سر ساعت 6:30 بامداد 9 به وقت لندن، 9 صبح به وقت تهران از طریق یوتیوب من و تو پخش میشه و بعد از اون از طریق فرستنده های ماهواره ما به سوی ایران هم تکرار میشود. اطلاع داریم از وضعیت اینترنت در داخل ایران و اطلاع داریم که تماس‌های تلفنی بین‌المللی به طور کلی مختل شده. اگر که این برنامه رو از داخل ایران تماشا می‌کنید، حتی اگر اینترنت شما وصل نیست، کاری که میتونید بکنید این هستش که پیام‌های نوشتاری خودتون رو بنویسید به همه از جمله به ما و اونها رو بفرستید، حتی اگر که در لحظه فرستاده نشوند. اما نکته اینجاست که به محض برقراری ارتباط اینترنتی این پیام‌ها برای چند ثانیه هم که باشه برقراری ارتباط این پیام‌ها ارسال خواهند شد. شماره گزارشگر برای ارسال گزارش‌های تصویری، نوشتاری و صوتی شما 0044 75 90 899 999 0044 75 90 899 999. وعده دیدار من با شما ساعت 11 بامداد به وقت لندن، 1:30 بعد از ظهر به وقت ایران با پخش زنده برنامه‌های خبری من و تو باز خواهم گشت. علی همدانی هستم. به امید دیدار. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید.